حلالم کن. مروه مراد تویی؟ برگشتم. تونستم برگردم. خوش اومدی. خدا لعنتت کنه. کمک! کیفم! مراد بدو! وایسا کجا فرار میکنی؟ وایسا فرار نکن. چرا؟ بی خودی فرار نکن، میگیرمت. شد. نترس، کاریت ندارم، ولی فکر نکن مجازات نمیشی. اگه از قانونای اینجا بتونی فرار کنی، از قوانین اونور نمیتونی. خواهرم یه خونه هستن؟ بفرمایید. میخواست حتما شما رو ببینه، ولی خواهش میکنم خستش نکنین. دکترها میگن عمر زیادی براش باقی نمونده. مراد خوش اومدی. خواهر ملک چطوره؟ خوبه، میگذرونه. مراد ببین، من دارم میمیرم. هیچ کس تو این دنیا ندارم، فقط به خواهر ملک اعتماد دارم. چون نمیخواستم اونو ناراحت کنم گفتم تو بیای. از وقتی یادم میاد توی این خونه خدمت کردم. حوا خانم زن خوبیه، خدا ازش راضی باشه، ولی واقعا من اسما تنها دارایی من توی این دنیاست. هرگز پدرشو ندید. کوچک که بود فوت کرد. حالا ازت میخوام بعد از مرگم اونو ببری و مراقبش باشی. حتما
بعد از مرگم حوا خانم میخوان دخترم رو نگه دارن. میدونم، ولی تو نذار دخترم پیش آقا عدنان بمونه. آقا مراد، این حرفا رو به خواهر ملکم بگو، خواهش میکنم. آقا مراد، میدونم بهتون چی گفته، ولی خواهش میکنم این کارو نکنید. من اسما رو خیلی دوست دارم، خیلی بهتر از شما بهش میرسم. خواهش میکنم اونو به ما ببخشید. اگه بخوایی در ازا چیز دیگه ای بهت میدیم. نظرت چیه؟ ها؟ اینا رو بگیر تا این جریان تموم بشه. تو در هر حال نمیتونی به این دختر برسی. معلومه که وضع خودت هم خوب نیست. فکر کن یه هدیه گرفتی. اتفاقات اینجا رو فراموش کن. خوب بلدین چونه بزنی. بلدم. مراد، حالت خوبه؟ چی شده؟ کیفم. بی خودی نگرد، علنگوها رو ورداشتم. منظور؟ خودت هم میدونی اونا مال ما نیست. مال ما نیست، مال منه. اونا رو به من داده بودی. علنگوامو بده. نمیتونم بدم سونم، معذرت میخوام. 3 تا علنگو طلبت. نه بابا، هر بلایی سرم اومده به خاطر توه. بدبختم کردی. حالا میخوای چیزایی رو که برام مونده ازم بگیری؟ علنگوی منو بده. سونا، بی خودی شلوغش نکن، آبروی خودتو میبری. این علنگوها رو میبرم میدم به صاحبش، همین که گفتم. فهمیدی؟ ببین قول دادی ها، باید عینشون رو برام بگیری. اموال یتیمان را به دست آنها بدهید و مال بد و نامرغوب خود را به اموال خوب آنها تبدیل مکنید و اموال آنان را به ضمیمه مال خود مخورید که این گناهی بس بزرگ است. پسرم، حالت خوبه؟ یه دختر یتیمی بود. اسما. آروم باش پسرم، آروم باش عزیزم. آروم عزیزم، آروم. امیه خانم خواسته بود ما به دخترش رسیدگی کنیم، بیاریمش پیش خودمون بزرگش کنیم. اون تو خونه یه مردی خدمتکار بود، یکی به اسم عدنان، یه مرد پولدار استانبولی. گفت این دختر اینجا بمونه. دست دختره رو به خاطر 3 تا علنگو گذاشتم تو دست اونا. مادر، اونا بهتر بهش رسیدن مگه نه؟ خب میری میبینی کار درستی انجام دادی یا اشتباه کرد؟ خدایا خواهش میکنم حالش خوب باشه، خواهش میکنم حالش خوب باشه.
آقا لطفا 3 تا نون بدین. تعطیل تعمیرات داریم. خیلی خوب باشه. برای عصر چیزی میخواین؟ نه. سلام عرض شد. من مرادیال نیزم قربان. پسر ملک خانم، دوست امیه خانم، همونی که اسما رو بله درسته، یادم اومد. بفرمایید. حالتون چطوره؟ اسما؟ خب چیکار میتونم براتون بکنم آقا مراد؟ راستش اومدم ببینم حال اسما چطوره. خب از خودش بپرسین. خوبم متشکرم. چیزه اگه اجازه بدین فردا عصر میام ببینمتون. اون وقت مادرم هم میبیندت. البته اگه آقا عدنان اجازه بدن. اختیار دارین. این چه حرفیه؟ اون وقت میبینین که اسما چقدر خوشبخته. با اجازه دیگه باید برم سر کار. خیلی خوب. خداحافظ. خداحافظ. چی کار کردی؟ چی رو؟ علنگوها رو دادی؟ هنوز ندادم. انشالله عصر برش میگردونم. علنگوهای من چی شد؟ برات میخرم. گفتم میخرم دیگه. من این چیزا حالیم نیست. اون تنها سرمایه من بود. به خاطر تو سالها سختی کشیدم. ای بابا کشش نده. کشش نده. چیو کش ندم؟ اون نونوایی که جور شده بود خوشحال بودم بالاخره دستم یه جایی بند شده، ولی اونم که از دست دادی. بعد از اون دیگه درآمدی ندارم که. تو چه جور مردی هستی؟ نمیفهمم چه جور آدمی هستی. خیلی خوب برادر، خیلی خوب. نمیتونی اینطوری منصرفم کنی. گفته کی؟ حتی اگه فرشته‌ام یا نمیتونن کاری بکنن. ای بابا اینا دیگه از کجا پیداش شد؟ شما دیگه چی میخواین آقا؟ 1-2 تا لوازم شخصیم تو اون کشو مونده. به موقعش میگرفتی آقا، به موقعش میگرفتی. برو اینجا لوازم نداری. خودم نگاه میکنم، اگه چیزی بود بعدا برات میفرستم. برو خوش اومدین. بفرمایین. نه لزومی نداره. بفرمایین دختر. خوش اومدی. دخترم من ملک هستم، مادر مرادم. خیلی خوش اومدی. این آقا کوچولو کیه؟ اسم من عدنانه. پسرم اسمتو به عمو بگو دیگه. بگو از آشنایشون خوشحالی. افه خوشبختم. همسرتون نیستن؟ مثل اینکه اسمشون حوا خانم بود. بله حوا بود، ولی متاسفانه از دست دادیمش. بعد از امیه خانم زیاد زنده نموند. من و اسما هم تنها موندیم. تسلیت میگم. دوستان زنده باشن. خب مراد، حالا چی کار میکنی؟ فعلا بیکارم. حدود 1 هفته از کارم بیرون اومد. انشالله خیره. خب دخترم، تو از وقتی دنیا آمدی تو این خونه بودی آره؟ بله خانم. مادر خدا بیامرزم خیلی جوان بود که اینجا شروع به کار کرد. پدرم هم وقتی من کوچیک بودم از دنیا رفت. یعنی هم بیکس و هم یتیم موندی. خداوند به تو صبر بده عزیزم. ممنون. برم چای بیارم. با اجازه باید یه تلفن بزنم. شما هم بفرمایین اونجا، چایتون اونجا بخوریم. بفرمایین.
بیا مادر. ببین چی میگم، اینا دیگه از کجا پیداشون شده؟ تو خبر دادی بیان؟ نه آقا عدنان، من کاری نکردم. ببین مبادا کاری کنی که شک کنن، بذار باور کنن حالت خوبه و گمشن برن. ببین چی میگم، میدونی اگه واسه من فیلم بازی کنی چه بلایی سرت میاد اسما. اسما، این مال توه. یعنی مال تو بود. وقتی امیه خانم تو رو به ما سپرد، آقا عدنان اینا رو به من داد. خودش خواهش کرده بود تو اینجا بمونی. حالا میبینم که بهترین کارو کرده. مادرم منو به شما سپرده بود. آقا کوچولو دنبال چی هستی؟ چی؟ اینجا چیه؟ وسایل قدیمی. برای چی میپرسی؟ هیچی. خب پس برمیگردیم پایین باشه؟ اسما، من برای این اومدم اینجا که اگر از تو حقی به گردنم باشه ادا کنم. هم واسه این علنگوها و هم اگه کوتاهی کرده باشیم. نه این چه حرفیه؟ حلالتون کردم. دیگه از هم بیخبر نباشیم دخترم. هرچند آقا عدنان از تو مثل دختر خودش محافظت کرده و بزرگت کرده، ولی ببین اسما، میتونی با این شماره با ما تماس بگیری؟ بدیم به من. متشکرم. کوچولوی شما رفته بود گشت بزنه. افه خیلی زشته، بدون اجازه که جایی نمیرن. ای بابا اشکالی نداره، بچه که کاری نکرده. بله، رئیس دفتر شهرداره. امشب جلسه داشتن، پیغام فرستاده که یادآوری کنه. شهردار یک گزارش میخواد. کار ما اینطوریه دیگه، شب و روزمون معلوم نمیشه. پس ما بیشتر از این مزاحمتون نشیم. زحمت دادیم. نه اختیار دارین، خیلی خوشحالم کردین. بله خوشحال شدیم. شب بخیر. خدا حافظ. شبتون بخیر. تو خوب بود مگه نه مادر؟ به نظر خوب می آمد، چی بگم. خونه‌شون رو دیدی؟ آقا عدنان مثل دخترش بهش رسیده، وگرنه نمیاد که به خاطر یه خدمتکار تو سالن شام بده. درسته. مگه تو این علنگوها رو نداده بودی؟ منو به 3 تا علنگو فروختی. نیازی بهشون ندارم، بمونه واسه خودتون. اسما با من بازی نکن اسما.
این آدم ها برای چی اومده بودن اینجا؟ نکنه بدون اطلاع من داری کارایی میکنی؟ به خدا قسم من خبر نداشتم آقا عدنان. تازه حالا که فقط چند روز مونده چرا بیادم چین کاری بکنم؟ اگه یکم عقل داشتی همچی کاری نمیکردی. ببین فقط یه هفته مونده، امضا رو بکنه هر کی به راه خوده. اون وقت هر جهنمی میخوایی برو. گفتم که امضا میکنم. چرا انقدر عصبانی میشی؟ واسه چی عصبانی میشم؟ اگه امضا نکنی میدونی چه بلایی سرت میاد. اونو کاری نداشته باشین، قول دادیم. اگه تو وظیفت انجام بدی منم پای قولم هستم. ببین دیگه نمیخوام زرنگی کنی. مدا برو. میخوای غذاشو بدی، زیرشو تمیز کنی، هر کاری لازمه بکن. پاشو لعنتی، زود پاش برو. بکش آها. مادر یه جای کار ایراد داره، میرم پیش اسما. شما فعلا این علنگوها رو نگه دار. باشه پسرم. خب یه ببینم افه جان، سرشو بگیر. آها 3 روز دیگه 18 ساله میشی. اوراق آماده میکنم. بقیه‌اش هم همونطوری که قرارشو گذاشته بودیم. چیه؟ داری قیافه میگیری؟ تقصیر خودت دخترم. وقتی اون مراد و خانوادش برای شام اومدن اینجا فکر کردم نقشه چیزی تو سر داری. خب دیگه برو تو، رو پیشونت یخ بذار. برو. کیه؟ اسما، منم مراد. اسما حرفتو شنیدم. اسما نکنه عدنان تو رو میزنه. گمشه از اینجا برو، احتیاجی به کمک تو ندارم. خواهش میکنم با هم حرف بزن. راحتم بذار، حالم خوبه. اسما اگه این مرد اذیتت میکنه مجبور نیستی تحمل کنی. بیا بریم سراغ پلیس. ببین چی میگم. نمیتونی من از ارث محروم کنی. من شوهرتم، سالها زیر سایه من زندگی کردی. تمام خواستاتو قبول کردم، با بهانه جوییت کنار اومدم. یعنی چی که میخوای داراییتو بدی به یه بچه کوچولو؟ ولی تمام این کارا رو به خاطر پولام کردی. وا، تو نمیتونی این کار با من بکنی. نمیتونم اجازه بدم پولا رو بدی به اون. لازم باشه هم تو رو میکشم هم اسما رو. داری بی خودی تلاش میکنی. من تمام جوانب رو در نظر گرفتم. اگه به اسما ضرری برسونی تمام داراییم به مؤسسه خیریه میرسه. میکشم. حالا میفهمی واسه من نقشه کشیدن یعنی چی؟ اما عدنان خواهش میکنم به مامان هوا کاری نداشته باش. خواهش میکنم اذیتش نکن. اما عدنان التماس میکنم بخوای میتونی پولایی رو که به من دادی برداری. ما با هم خوب کنار میاییم اسما. شماره تلفن و آدرسمو مینویسم. فکراتو بکن به من زنگ بزن. حاضرم کمکت کنم. اسما هر کاری لازم باشه انجام میدم. نمیتونم همچین کاری بکنم.
آره منم خیلی ناراحتم، ولی همه چی درست میشه. دیگه فقط 3 روز مونده که آزاد بشیم. اون قول داده امضا میکنیم و از این زندان میریم بیرون. خواهش میکنم یه کم دیگه تحمل کن. مطمئنی که دختره رو میزنه؟ آره، دیشب هیچ چیش نبود. صبح تو صورتش جای زخم بود. با عدنانم که صحبت میکرد شنیدم. دختره واسه چی نمیخواد ازش شکایت کنه؟ نمیدونم، آدم قدرتمندیه، ارتباطات قوی داره. شاید میترسه. میدونی حتی با منم صحبت نکرد. اگه یه پشتوانه داشته باشه دیگه از هیچی نمیترسه. به کی میتونه اعتماد کنه؟ همه رو از خودش میرونه. یه نفر هست که میتونه کمک کنه. خب چقدر به این حرفتون مطمئنید؟ مطمئنه. بذار خودش صحبت کنه دختر. مطمئنم جناب رئیس. وقتی صحبت میکردن شنیدم. پیشونیش هم باد کرده بود. حفظی دختره رو ترسونده. ببین پسرم، این مرد یه شخصیت سیاسیه، یعنی واسه خودش کسیه. اگه حرفایی که میزنی اشتباه از آب در بیاد ما رو خام خام میخوره. منو بخوره هضمم نمیکنه، ولی شما رو گازم نمیتونه بگیره. خیلی خوب، مزه نریز. یعنی فکر میکنه این دختره الان حرفی بزنه؟ چرا نزنه کمیسر؟ معلومه که داره زجر میکشه. به نظر منم پدر باید یه کاری بکنین. بدونین هر روز چند تا زن با سر و صورت زخمی برامون میارن. شما فکر کردین چی کار دارین میکنین؟ فکر کردین؟ این مسخره بازی چیه؟ من کسی رو نزدم. اگه اشتباهی شده باشه خدمتتون میرسم. تو ازم شکایت کردی آره؟ تو؟ میشه لطفا بگیم به چی متهمم کردین؟ آقا عدنان، یه دختری پیش شما کار میکنه. برای کار میکنه اسما؟ گزارش دادن باهاش با خشونت رفتار میکنه. آقا مراد این گزارش رو دادن. آقا شما میدونین مرد کیه؟ آقا مراد. به هر حال که من اسما رو میزنم. بله متاسفانه به این مسئله متهم شده. خب این آقا مدرکم دارن؟ بله دارم. صبح دم در منزلتون حرفاتون رو شنیدم. تازه صورت دختره ورم کرده. خفه شو عوضی، خفه شو. تو دیوونه ای، مشکل داری. آقا عدنان لطفاً یکم آروم باشه. چه لطفی میخواین بازم به این حرفای مسخرهش گوش کنین؟ آقای محترم، من مجبورم به وظیفم عمل کنم، متوجه هستین که؟ ولی مجبور نیستین وظیفتون اشتباه انجام بدین. ببینین منو به چی متهم میکنین؟ دختره به اون بزرگی رو که پیشم کار میکنه کتک میزنم. شما میدونین من کی هستم؟ بگین فوراً اسما رو بیارن رو در رومون کنن تا این کار تموم بشه. نگران نباشید، خیلی وقته که آوردیمش. سرباز دختره رو بیار. خیلی خوب اسما، حرف بزن. اجازه بدید آقا عدنان دخترم بشین. حالا بگو ببینم، این آقا یعنی آقا عدنان کتکت میزنه، ازش شاکی هستی؟ دخترم اینجا کلانتریه، لازم نیست بترسی. جریان هر چی هست بگو. آقا عدنان تو رو میزنه یا نه؟ نه نمیزنه. نکن اسما، تو آینه یه نگاهی به صورتت بنداز. مراد تو ساکت باش. خیلی خوب دخترم، پس اون کبودی سرت و زخم چونت چیه؟ من خونه بزرگه، داشتم تمیزش میکردم، لباس شستم، زمین ها خیس بود، لباسا رو که میبردم لیز خوردم، سرم خورد زمین. یعنی میخوای بگی شاکی نیستی که این آقا کتکت زده؟ نه نیستم. خب اگه بازی تمومه دیگه باید برم. مثل این که متوجه نیستیم، ولی من مشغله کاریم زیاده. پاشو اسما، با اجازه. مراد مطمئنی دختره از ترس جرأت حرف زدن نداشت؟ ممکنه اشتباه کنی. داری به یه آدم مهم تهمت میزنی. خوب فکراتو بکن مراد. من مطمئنم. مراد وایسا، فکراتو بکن مراد.
چرا این فرصت رو از دست دادی اسما؟ چرا خودتو از شر اون خلاص نمی‌کنی؟ از اینجا برو، من کمک نمیخوام، فهمیدی؟ میتونم کمکت کنم، جدی میگم. کمکی که میتونی بکنی اینه به خاطر تو آوردنم کلانتری، به کمکت احتیاج ندارم. اسما لطفاً گوش کن چی میگم، بهت بده کارم، بذار من جبران کنم. مردک باز پیش اسما چی کار داری؟ آخه تو چه جور آدمی هستی؟ ها؟ اینو باید از تو پرسی. برو راحتمون بذار. مراد وایسا. مراد حالت خوبه؟ تو هم برو تو ماشین. اسما یه بار دیگه ببینمت حسابتو میرسم. میدونم که بوی پول به مشامت رسیده، ولی من پولی ندارم که بهت بدم. گم شو. اسما حرف بزن. نه ترس، بزن. چی میترسی؟ با من حرف بزن. اجازه بده، خواهش میکنم. اجازه بده کمکت کنم. اجازه بده اسما. اجازه بده.